گفت گفت در سر عقل باید، بی کلاهی عار نیست. عار نیست. حالا حسین جان سر با کدوم کلمه در این شعر الان میتونه تناسب باشه؟ سر تو سر چه هست؟ عقل. پس سر با عقل تناسب. دوباره سر میتونه با چی تناسب باشه؟ با کلاه. کلاه بله، اینی از دو جهت تناسب یا مراد و نظیره. چرا؟ آقا رو سر کلاه میذارم، حالا نمیتونم بگم سر و عقل و کلاه، نه دیگه، آخه عقل ربطی به کلاه نداره. یعنی یه بار یک کلمه میتونه از دو جهت تناسب باشه، آقا این تناسبش متفاوته. یه بار سر با کلاست، یه بار سر با عقله، دو بار تناسب داره. ولی عقل اصلا ربطی به کلاه نداره، کلاه ربطی به عقل نداره، درسته؟ بله. آقا جناس دارم گفت و گفت که تکرارند، ولی سر با کلمه چی؟ در. با در. بله. در حرفه، ولی سر چیه؟ اسمه. حرف با حرف جناس نیست، ولی حرف با اسم جناسه. استاد یک سوال دیگه جانم، کلاه با بی کلاهی، یعنی حالا بی رو بذاریم کنار، کلاهی میشه استاد یا بی کلاهی کلا خودش یک چیزه؟ یک کلاه یک کلمه است دیگه، اون بی کلاهی با کلا میتونه تضاد بشه، ولی رفتی کلا کلاست دیگه. آقا نمیتونن جناس بشن، نه دیگه، هر دو به یه معنان، اصلا کلا کلاست، حالا یا بدون کلا یا با کلا، درسته؟ بله. و در بیتا، پس وقتی پشت سر هم میخونیم، آقا ما امروز چی یاد گرفتیم؟ ما جناس، تکرار، تناسب و یه اشاره کوچولو به تضاد. و عملا داریم شعرها رو میخونیم، باید لمس کنیم که چرا جناس نوشته، چرا تضاد نوشته، چرا تکرار نوشته، حتی مجاز که یه نکته اشاره کردیم بهش. خب حسین جان ممنون از شما، ممنون از شما. حالا حسین جان به این شعر که الان خوندیم به چه نتیجه رسیدیم الان؟ استاد اصلا عالیه، یعنی یک جورنسی همه چی رو قشنگ دید، یعنی چیزی نیمونه که نمونه دیگه. اصلا ببین کسی با این اطلاعات، اصلا رشتهش تجربی ریاضیه، میخواد بره امتحان ترم بده، اصلا براش مهم نیست که بیت از داخل کتاب دادند یا خارج از کتاب. دو، آقا رشتم انسانیه، در امتحان مدرسه که کولاک میکنم، تو ساعت تخصصی که میشینم احساس میکنم یه بار یه چیزهایی رو رفتم تو آزمایشگاه یا رفتم اتاق عمل، عمل کردم مثل دکتر، حالا یکی میخواد از من آزمون شفایی بگیره یا بپرسه این کدوم وسیله، نمیدونم اتاق عمله. خب کسی که با اون وسیله کار کرده این سوالی ازش بپرسی براش مسخره است. من از شما یک تشکر می‌خواستم ازتون بکنم، حالا توی ساعت اصلا اومدم بالا ولی اونجا وقت نشد، یکم عجله داشتم. نه خواهش می‌کنم، یک تشکر خواستم بکنم بابت از این سوالی تو پرده، مخصوصا توی تاریخ ادبیات، واقعا عالی. شما نظر لطفتون حسین جان، چیزی که استاد سالای پیش واقعا چی بگم، نقطه ضعف من حسین جان، تازه علوم و فنون آزمون دیما کنکور 1402 گفتن 30% سخت‌تر از 1401 بوده. بله. تازه کسی که فرده آزمون داده تو نقطه و تست ننشسته. این چرا؟ چون وقتی تو نقطه تست بشینه مثل اینکه یه بار میره سر کنکور میاد بیرون، یعنی هر چی که تو ذهنش سواله تو نقطه تست میشنوه. حالا کسی که اونجا آزمون داده عمومی رو هم ببینه میگه آقا من اصلا هیچ نقطه‌ای نمیتونه از دست من در بره. دقیقاً. حسین جان خیلی لطف کردید، خیلی لطف کردید، قربون شما، خواهش میکنم، خداحافظ. عزیزان ساعت 9:41 دقیقه است، یه 5 دقیقه میخوام تنفس بدم. تنفس یعنی بلند میشی، اگه اتاقت گرمه صورت تو با آب سرد، اگر گرم نیست ولرمه یا حالت ملس داره با آب ولرم صورتتو بشور و یه بالا پایین بپر از کلاس، ولی خارج نشو، بیا کارت دارم عزیزم.